امروز میخوام چرخهای ماشینم رو باز کنم و با یه دونه شامپو تخم مرغی سرف‌شوییش کنم. پس حتما ویدیو رو لایکش کن و ادامه‌شو ببین. چند وقت پیش یکی از چرخ‌ها برای یه کاری باز کرده بودم و وقتی پشت رینگو دیدم اوه چه خبره و چقدر کثیفه. این شد که ایده این ویدیو به ذهنم رسید که چرخهای ماشین رو کامل باز کنم و سرف‌شویی کنم و ببندم. اونم با یه شامپو تخم مرغی. پس بریم که کارو شروع کنیم. بچه من عاشق این باکس شارژی ام. بچه ها ببینید چه وضعیتیه، خیلی داغونه. البته اواسط کار به این نتیجه رسیدم که قدرت پاک کنندگی شامپو پایینه و از ترکیب آب و مایع ظرفشویی استفاده کردم.
خب بچه ها، من لاستیک رو شستم ولی هنوز اون چیزی که خودم دلم میخواد نشده. این الان این طرف حالا اوکیه، ولی این طرف اگه نگاه کنیم این جای، حالا فکر میکنم سربای قبلی که چسبونده شده و کنده شده، چسباش مونده اینجا هست. بعد اینجاها هنوز قشنگ تمیز نشده. حالا نمیدونم بیخیالشم یا باز ادامه بدم. ولی کرمی که تو وجودم بود به هم گفت ادامه بده. این دفعه با اسکاج افتادم به جونش. البته این چون چرخ اولی بود و انرژی زیاد داشتم وسواس زیاد به خرج دادم، ولی برای چرخهای بعدی دیگه انقدر انرژی نداشتم. خب بچه‌ها، کار شستشو تموم شد دیگه. من واقعا بیشتر از این نتونستم تمیز کنم، ولی خب خدایی خودم از نتیجه کار راضیم. اینم از پشت رینگه که خب نسبت به اون چیزی که بود خیلی تمیزتر شد، ولی خب دیگه حالا هنر من بیشتر از این نیست. نه جای چسبای فکر میکنم سربای قدیمی، حالا یا چیزی دیگه بوده نمیدونم، که من حالا با هر ترفندی بود یه سریشو 3 شواره صنعتی داغ کردم، بعد با اسکاچ پاک کردم، یه سریاشو با تیغ پاک کردم دیگه. خلاصه همه توانم گذاشتم، ولی بهتر از این دیگه نشده. حالا اینجاها هم هست دیگه، یا مثلا توی این قسمت ها رو اگر نگاه کنید، اینا رو واقعا من دیگه بیشتر از این نتونستم تمیز کنم. تازه اینا رو هم با اسکاچ تمیز کردم، خیلی بهتر شد. با اون براش دیتیلینگ هم که خب خیلی تمیز نمیشد. دوست داشتم بیشتر از این تمیز شه، ولی خب دیگه نتونستم. ولی خب بازم نسبت به اون چیزی که قبلش بود 180 درجه فرق کرد. بچه‌ها، من الان این رینگو که شستم کنار یکی از رینگایی که کثیف هست گذاشتم که تفاوت رو ببینید که چی بوده و چی شده. اینم رینگ کثیف. بچه من شما رو نمیدونم، ولی خودم وقتی این کار رو انجام میدم، جدای از خود اون کاری که انجام میشه و لذت میبرم، ببینید وقتی باز میکنی و چشت به یه سری جاهای ماشین میخوره که قبلا ندیدی و از یه سری چیزا سر در میاری، خیلی لذت بخشه. و ضمن اینکه یه سری شاید ایرادات کوچیکم بتونی برطرف کنی. مثلا من الان اینجا دیدم این سپر به این شلگیر وصل نیست و وله. خب یه پیچ زدم این زیر و جای پیچم داشت، پیچش افتاده بود، یه پیچ پیدا کردم زدم، الان ببینید محکم شد. هم سپر پایینش محکم شد و هم شلگیر. یه چیزی که سر در آوردم اینه که جای صافی بنزین رو دیدم اون زیر، یعنی اینجاست، اینه هاش. دیگه فکر کنم دفعه بعدی دیگه اونو خودم عوضش میکنم دیگه، نمیبرم پیش مکانیک. بعد یه کاری هم که من میتونستم انجام بدم این بود که این توی خب گلگیر و اینجاها رو هم قشنگ بشورم و تمیز کنم. ولی خب من چون که توی کارگاه اینجا امکان آب ریختن ندارم، اینه اگه آب بریزم دردسر میشه، مجبورم حالا آبو خودم دستی بفرستم سمت چاه، چون شیبش درست تنظیم نشده، برای همین اینجا آب نمیریزم. ولی خب خیلی دوست داشتم اگر اینجا میتونستم این کار بکنم، این داخل رو هم قشنگ تمیزش کنم و بشورمش.
اینم از وضعیت این یکی چرخ. بچه ها نظرتون چیه؟ حالا توی ویدیو جداگانه این کالیپرهای ترمز رو رنگش کنم. اگر موافقید توی کامنت ها بگید که برم تو کارش. بچه این چرخ جلوه و خیلی راحت تر از چرخ عقب تمیز شد. حالا نمیدونم چرا، شاید به خاطر اینه که چرخ عقب که ترمزش کاسه‌ایه بیشتر دوده از خودش تولید میکنه. شما نظرتون چیه؟ خب بچه ها کار تموم شد. من 4 تا چرخ رو باز کردم، شستم. همه 4 چرخ رو دیگه نذاشتم برای اینکه ویدیو طولانی میشد و شما اذیت میشدید. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. ویدیو رو حتما لایکش کنید، تو کانالم سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.